چطوری خوش اومد به ویدیو جدیدمون. چالش خفن دارم که تا اصلا هیچ کسی تو یوتیوب فارسی یوتیوب جدیده؟ چالشه. آره چالش رنگ داده ندیدم. گردنشان تو چند رنگ رنگ بیفته. نه ندیدم. آقا یه گردنشان سرین 10 12 تا رنگ توش نوشتیم. گردنه رو میچرخونیم برای یه رنگ میفته. مثلا قرمز بیفته باید حتما یه خوراکی قرمز غذا قرمز. بعد یه سوال دارم. چیه لیموش که یا اونو خدا قضاوت میکنه. الان میریم گردنه رو میچرخونیم ببینیم برای کی چه رنگی میفته دیگه. برو بریم. آقا بریم الان گردن شانس ببینم شانس چجوریه. قرمز بیفته. بابا نارنجی آقا داده. نارنجی میخواد چی بکنی؟ میخواد چه تفکیک کنی؟ چیکار میخوای بکنی؟ اینجا فقط شانس رو بگیر. شانس رو بگیرش کن. سفیده کلوان ایمان. چی؟ صورتی صورتی خیلی رنگ خوبیه. منم صورتی بکشم. ولی تو الان میخوای با صورتی چیکار کنی؟ یه چی می‌خوریم دیگه. خیلی خنده‌دار بود. نه خوب از کجا فهم؟ آره خدا رو سبز و قرمز آبی. چه رنگی بیفته؟ سبز قرمز آبی. هر کدوم هم بیفته من راضیم. قهوه‌ای بهترین چیز. ببین لب مرز بودی ببین. یه چیزایی بریم بخورم فقط نگاه کنید شما. بریم الان مغازه اول خوراکی رو بگیریم. بریم سوپرمارکت هایپرمارکت چیزی پیدا کنیم بریم ببینیم چی میتونیم پیدا کنیم. آقا برو بریم. الان من نارنجی بردارم. ببین این است. این است. یه نه این است. میرم کدومو بردارم؟ یه نم نوشیدنی بعد نارنجی برداریم. اینو برداریم بهتره. داداش خورده داداش همین تا سرت اصلا ما الان فکر کنم ما خوردیم. بیسکویت دالک دالک سنتی. این که بنفشه اینو ولش کن. این سنتیه. من خودت آقا من یه چیزی من تا شما کسی که صورتی باشه و سیاه باشه صبح حاجی برای من هست. برم بر من میتونم شش بسته بردارم همش قهوه‌ایه. عین خودت قهوه‌ایه. این توش که قهوه‌ایه. میتونم یه دام اصلا خودش هم قهوه‌ایه. نه نمیتونی چیزی برداری که توش قهوه‌ایه. مهم اون جلدشه. جلدش قهوه‌ایه. مهم بیرونه. اون برام. یک خود دیدم کلیچه بردار. نه کلیچه. بابا دنبال یه چیز خوبم. آیتم من زیاده باید چیز خوب بردارم. مثل شما نباشه. بهترین کیک. راست میگه بگم. چند 15,000 تومان دیگه. مثلا 12 تومان. تمام شد. آقا من به عنوان دسر یه نم از این برمی‌دارم. جلدش نارنجیه. جلدش نارنجیه. ترامیسوه. خب باشه خب من به داخلش چیکار دارم؟ خب داش داخل اینم قهوه‌ایه. داش این با سوش یه طعم توت فرنگی فکر کنم میده. چه ربطی داره من اینو برمی‌دارم؟ آقا یعنی چی نمیشه ده. آقا این جلدش داداش جلد نارنجیه داداش. آقا حسن رفت چیزی که اصلا فکرشو نمی‌کرد برداره. آقا این توت فرنگیه. چی ببینم؟ نه این چیزه بابا منگوستینی همین چیزیه. داداش شیر کاکائو بگیر دیگه بابا. حجم تو نرید که 55 الان کی برده به نظر این که قهوه‌ایه. آقا این نارنجیه دیگه. بابا کیرم اینو نگاه کن آخه انا آقا بابا این نارنجیه. اونورش کن گو نخور بابا برو سر جاش برو سر جاش برو بابا. این نارنجیه. اون شو دلم خورد. داش تنها چیزی که فکر نمی‌کردم واقعا قهوه‌ای بود. ما اینو قهوه‌ای حساب می‌کنیم. قهوه‌ای دیگه آقا. بابا قهوه‌ای نیست داداش. قهوه‌ای دیگه نه نوشابه هم رنگش یه قهوه‌ای طوری هست. میشه قهوه‌ای طور. من اینو برمی‌دارم. الان 60 تومن. که دیگه دسر داره. من دسر 40 تومنه. نمی‌فهم. کش میاد دلار. نگاه کن تو خود رفتی چی خریده؟ با جای بدیه. جایگاهش جای بدی بود. ببین دلتون نخواست. فکر می‌کنم خیلی بده. منم همون احساس. مهم چیه؟ این مهم اینه که اینو من نمیدونم چه عیدی می‌خوای بکنی. نه نداره. اونایی که فقط خونک نیست حاجی.
تو نیشو نگاه میگم زنجر میشنه اینو میده 15,000 تومن. گفتم این کسیشو یه چی بخوای که نی داشته باشه رفتی رانی خریده نی نداره الان چیکار کنیم آخه بده به من گوسفند چرا نی انداختی رفت سوراخ میکردم با دندون بکن مداد بدم کلید بدم بده غلط نیستی ها خوشمزه است شربت سینه جون چه صورتی شد خاک باد نبودی گیر پات پیش گاد کار هارپی جونت سلامت واقعا فکر نمی‌کردم با صورتی بتونم یه چی پیدا کنم ولی خب چه فایده وقتی توش سیاهه قهوه‌ای بر من این مزه قهوه هم میده مزه کاکائو هم نمیده حتی داداش توش خودش هم صورتی نگاه کن آیتم میگی ببینیم آقا دست نزن نگاه آقا یه دقیقه وایس یه دونه بردارم میخوام به دوربین نشون بدم آقا این دوربین اینو نگاه صورتی نگاه چه خوشگله خوشمزه بود آجی نامتون من خوش آمد مزهش عوض میشه گوارانه سرشو بریدم تو دهنم مزهش عوض شد چیز اوه نام یک گونه است تیر ناتریکیه ولش کن این میاد بذات به گیاهشناسای آلمانی هیتلر خیلی آقا اینم کیکه یه رانیه ببینم رانی این چیه رانیه دیگه تا حالا تو زندگی نخوردی اینا اینم دهنته نارنجی اوغلوه وسطش هم نارنجیه یه گاز زد کل کیکو خود بابا سلامتی این آدم بلد نیستید چی بخورید آجی تو زندگیتون به خدا من نباید دیگه این قاشقو داشته باشه میخوام ببینم چه هری میخوری ماشی نگاه کن همونو پا بزن انگوش او الان ویپر به انگار یه تیکه انو زدی تو شعله زد شب بعد اون سوال بشه که اینو چجوری میخوریم بر ما سوال نیست قهوه‌ای چی داری؟ یه چیز قهوه‌ای میریم هم باز کم خطر قهوه‌ای چی داری؟ کم خطر میخوای؟ آره یا پیاز هم کنم قهوه‌ایه؟ بابا این قهوه‌ایه دیگه بردار آره آره زیرش قهوه یه روشم ببینم اونو بگیرم؟ نمیرم خطر بی خطر نمیرم متشکرم ببین اینا هستن کشی ملوانا چی هن اینا میان اینجا ببین با این فرمونا تمرین میکنن تفریحشون هم حساب میاد تفریح؟ آره این تفریح حساب میکنن 50 سالت شد خب بعد 50 سالگی میای تو این پارکا صبح به صبح اینجوری ورزش میکنی ورزش کن ببینم این که بنفشه بذار رو حساب کوررنگی حالا ورزش کن اینجوری ورزش کن سر خود چی بگیرمش؟ بگیر عوارض چیزه در ببین نگاه کن بیا اینجا من اینو محکم میچرخونم محکم تو بچرخون. دستتو بکن تو بیاری بیرون اینا دیدی؟ تفریحتو ندیدم شونم شوب قهوه‌ای این قهوه‌ایه؟ قهوه‌ای نیست چوب چرنگیه قهوه‌ای خب تفریح قهوه‌ایته؟ آره شب فکر کنی میخوام آلودگی صوتی ایجاد کنم ولی نه اینو نگاه یکم کوچیک‌تر بود راحت‌تر بود عالیه دهن تو کدومه؟ اون اینجا بود پسرم حال می‌کنی؟ تفریح تو بهتره نشستن لش من اینجا یه جایی کمکی دیگه نشستم که آقای ما اومد یه سالمی در دارم چه بایده سن چی اسکی رو نگاه کنی؟ این اسکی داره؟
بندری گرفتم به عنوان شام غذا، یه نم نوشابه نارنجی. ایوان چی گرفت به عنوان رنگ صورتی؟ سیر کننده نیست. کارو بگیر. نارنجیه دیگه خدا وکیل. من نمیدونم با 2 پر ژامبون میخوام چی بخورم. چجوری میخوام سیرشم آخه با این. ببین من چی گرفتم. همه قهوه‌ای، کباب قهوه‌ای. همش نون خوب رعایت می‌کنی ها. تو همش نون. سیر می‌کنه. سیر میکنه ولی همش نونه. احوه چه نونه کار ما رو نگاه کن. تولید محتوا. ایوه تو برای بازی چی باز کردی؟ کی میگه کار تولید محتوا یوتیوب آسونه؟ خیلی بازیو سخته. که من بردم. تو اصلا چی رو بردی؟ بازیو. تو کلا غذا تو بردی. همین. غذا، خوراکی، تفریح همش هم مال شما بهتر بود. چی؟ دوباره تکرار کن. غذا